سلام رفقا، امیدوارم حالتون خوب باشه. من سویلم و هلوش 5 سالی که تو بازار مالی دارم فعالیت میکنم و آموزش دیدم تو این 5 سال و همچنان دارم آموزش میدم چون که در حال ساخت سیستم معاملاتی خودم هستم و دوست دارم که تو این کانال آموزشامو به شما منتقل کنم. در واقع هدف از تشکیل این کانال اینه که چیزایی که یاد گرفتم و تجربه کردم رو به کامیونیتی خودم منتقل کنم، یعنی افرادی که مثل خودم علاقه به ترید دارن، به تحلیل چارت دارن، تجربه خودم باشون به اشتراک بذارم. خب من طی این چند سال پای درس و استادای مختلفی نشستم، سبک‌های مختلف رو دیدم، کار کردم و در نهایت یک سبکی رو انتخاب کردم که خب جلوتر قطعا باهاش آشنا خواهید شد. همیشه برام سوال بود که چطوری این حرکات قیمت رو اساتید تحلیل میکنن. این بالا پایین رفتن قیمت در واقع چی رو میرسونه؟ این حرکات قیمت مفهومش چیه؟ چطوری این قیمت بالا پایین میشه؟ آیا مثلا روشی مثل تکنیکال کلاسیکی که عوام میدونن آیا واقعا جواب میده؟ آیا مثلا میشه با همین یک کانال ساده سود کرد؟ آیا اگه به همین راحتیه چرا خب اکثر تریدرها ضررده هن؟ چرا میگن 90 تا 95% افراد وقتی وارد این حوزه میشن بازندن؟ حقیقت ماجرا اینه که خب شما اگه یه سوپرمارکت هم بخواید بزنید باید 1 سال 2 سال 3 سال زمان بذارید، جنس بذارید، مغازه بخرید. خب 3-4 میلیارد حداقل باید هزینه کنید تا بعد 1-2 سال متوجه بشید آیا اصلا سود داره یا نه. یعنی یک دوران به قول معروف خاکخوری داره. خب چطوریه که بعضیا میان مثلا میگن ما آقا توی 1 سال تونستیم تو این بازار به سود برسیم، توی 1 سال تونستیم سودآور باشیم و تارگت های قیمتی خودمون رو داشته باشیم 1 سال 2 سال؟ این واقعا میشه یا نمیشه؟ الان بحثم این نیست که اصلا میشه یا نمیشه. بحث من اینه که اول ما باید بریم اصلا قیمت رو درک کنیم، این بازارها رو درک کنیم، این عرضه و تقاضا از چیه، این حرکات قیمت نشون دهنده چیه، چطوریه که قیمت میریزه، چطوریه که قیمت رشد میکنه. من ندیدم تو این حداقل 4-5 سال اخیر که تریدرها بیان راجع به سیستم های معاملاتی صحبت کنن. چطوری اصلا باید شما سیستم معاملاتی داشته باشید، چطوری باید بیاید ستاپ خودتون رو بچینید، اصلا استراتژی چی هست، ستاپ چی هست. ببینید من این سمت برای شما اینا رو آوردم، حالا امیدوارم که بزرگ باشه و دیده بشه. بذارید یکم سایز اینا رو بزرگتر کنم تا بهتر دیده بشه. ببینید یک سیستم معاملاتی از چند تا بخش تقسیم شده که بعدها اینا رو کاملا به شما توضیح میدم، چیزایی که خودم تجربه کردم و تا به الان طی حالا آموزشایی که دیدم به این جمع رسیدم. ببینید رفقا، من تو این 5 سال آموزش‌های مختلفی رو دیدم. خب بعد اومدم به یک جمع کلی و یک درک کلی از مفهوم این چارت رسیدم و فهمیدم که داستان از چه قراره تقریبا و باید بیشتر فوکوس رو چه موضوعی انجام بدم. یک سیستم معاملاتی شامل استراتژی، پلن، اینم یکم سایزش اندازه میکنم، ستاپ و خود شخص تریدر هستش. پس یک سیستم معاملاتی که میشه گفت 80% حداقل تریدرها تو ایران اینو ندارن، و بقیه جای دنیا رو نمیدونم، ولی کسایی که دیدن فروم ها یا گروهایی که رفتم اکثرا صرفا ترید میکنن، صرفا پول میارن تو این بازار، حالا چه طلا، چه نفت، چه فارکس، چه ارز دیجیتال، چه اصلا سی اف تی ها، چه حالا هر بازاری. صرفا پول میارن، تذریع میکنن، ترید میکنن، بخشی ها سود میکنن، بخشی ضرر میکنن. اکثرا هم دارن یه جورایی درجا میزنن با این تورمی که ما داریم. خب ولی هیچ کدوم نیومدن حرف از ژورنال بزنن، حرف از سیستم معاملاتی بزنن، چون ندارن واقعا. یک سیستم معاملاتی دارای استراتژی، پلن، ستاپ و خود شخص تریدر هستش که کم کم اینا رو توی ویدیوهای بعدی براتون توضیح میدم حتما. صرفا خواستم این جلسه یک جلسه آشنایی باشه که چرا این کانال رو راه انداختم و هدفم از راه اندازی این کانال چیه و واقعا دوست دارم که کسی که تو این حوزه علاقه‌مندن بیان با هم دیگه بحث کنیم، صحبت کنیم، تجربیاتمون رو با هم دیگه به اشتراک بذاریم و چیزهایی که یاد گرفتیم رو با هم دیگه شیر کنیم تا بتونیم به یک جمع‌بندی از تحلیلی که یاد گرفتیم، سیستمایی که یاد گرفتیم برسیم. امیدوارم که مفید بوده باشه. سولی ترید کانال خودتون، پیج اینستاگرام هم همینه با همین نام و در آینده حتما بیشتر راجع به این موضوعات با هم دیگه صحبت میکنیم. خیلی خوشحال شدم. فعلا خدا نگهدار تا ویدیوهای بعدی.